دوستا و گل سلام. از خاطر مصروفیات کسته ما ویدیو ریکارد نمیتونم، لیکن ما گفتم که مختصر آدیو ریکارد تیم که ما موقع ملاو شد درباره باز موضوعی که در نظر از ما اهم است درباره زما اپینین خورق قد شما کسته شیر کنم. دزی روزا کسته اپستین فایلز که ریلیز شده درباره زو کسته مردم بسیار زیاد گپ میزنن، مختلف اپینین دارن. ما هم کسته یک مختصر یک 4-5 نقطه کسته در خدمت شما کسته پیش منم. دیگه در نظر از ما که اپستین فایلزی که برو بدر شده مردم زیاد فوکس شیرمونه که یاره مشرق و مغرب را کسته اخلاقیات شده کمپریزن منه مگه خوب این توخ کن مطلب کسته مغرب کسته منیش این تر خرابیات داره، مو کسته این تر اخلاقی برتری داره. ما کسته قدزی پوینت اگری نمونم، از خاطر زین ما اگری نمونم که مثلا ما کسته یعنی مغرب پرست استم یا ما مطلب از غرب کسته متاثر استم، بلکه ما د بنیادی حقیقتایی که ما پیش چیم خوش کدام ابزرویشن از ما چر که ما هم د مشرق زندگی کدام هم د مغرب زندگی کدام، لیکن ازو کدام اهم گپ ما تاریخی حواله کسته وقتی که ما مطلب از لحاظ نقطه نگاهی مطلب کسته دراست و تاریخی تو منم در نظر از ما که این چیزا کسته در هر دور بوده، یعنی معیار اخلاق کسته دوره معیار اخلاق کسته منی هر معاشره منی هر مذهب کسته بلا استثناء کسته وجود داره. دیگه حال ما اگر شما قد مثالایش بدم شاید کسته شما کسته بورشن شرکی چیزارم کسته با از پیش دیسکس کرده، لیکن ما کسته باوجود امزو ما کسته یک 4 نقطه کسته سرسری قد شما کسته پیش منم. یک این فایلزی که برو بدر شده خوبی ازی است که مطلب یک دیسکشن شروع شده. عالمستان کسته اگر دوستایی که دیسکشنی که منی امریکا مشه اگر مطلب شما اونا را فالو کده باشین شما خبر استین که یک بلوک عام مردم کسته اونا کسته در استیتی شاک کسته، یک بلوک عام مردم کسته همیشه تصور از نایی بود که ملک از مو کسته بسیار یک اخلاق مدار است. اگر اخلاق مداری که مطلب د سینسی از مون نه، اخلاق مداری که مطلب مطابق اخلاقی معیارای غرب است، مطابق از نکسته نام گفت مو کسته بسیار اخلاق مدار است. دیای تر سوچ کنو که مو کسته بسیار قانون مدار است. اگر مطلب تو د بیروی از امریکا از باردرایش نبودن کم از کم درون ملک کسته بلی قانون کسته مردم کسته بسیار کسته اعتبار داشتن و وقتی که مینگر نکیاری قسکلو فایلز کی برو بدر شدن و ای قسکلو مردمایی که منیزی چیزا کسته دیس داشتن کنکشنز داشتن، خاص طور پر منیزی که مطلب گبی اولتای ریزه کسته د منیزی زده مشه دیگه کسته بسیار حساس است. مثلا کسته اینجا مردم د معامله اولادی ریزه و قد جانورا کسته، خاص طور پر سگ و پیشی کسته مردم د این معامله کسته بسیار حساس است، بسیار زیاد کسته حساسیت نشون میده در منی دیلی لایف کسته منی روزمره زندگی خمزو خاطر کسته اینا کسته برای بسیار مردم کسته مایوس کننده است و مردم کسته تر سوچ نکیار خوب صحیح است. اگر مو مثلا مردمایی که کم کونک است، کم مطلب ایجید است، مطلب کم عمر شتیر شده، اونا خود د استیت شاک مای د استیت ناباوری هستن و ای که مطلب قانون کسته اونا را درو قصدیر نگرفته بود و ای قضیه بلوک مردمایی که وش کدد که ارقا دولتای ریزه ترکارا شدن و اونا رپورت نشدن و قانون گرفت قانون نمادن و خاص طور پر منیزی مردم بوده که از منی بیزنس بودن، منی سیاست بودن، قد کلان خاندانا کسته داشتن، مطلب کسته از منی مووی ستارز بودن و مردمایی که در منی ساینتیستا حتی که در منی از نکسته انوالو بودن مردمار مطلب دزی شاک کسته که اونا چه رپورت نکدن، چه مثلا کسته قصدر قانون درکت نمادن و یالم کسته که مثلا کسته کی چیزا کسته برو بدر شدن چرا صرف یک دو نفر گرفتار شده، چرا یک بلوک مردمای دیگه کسته بلیز نکسته دیستندازی نمیشه. خب بهرحال لیکن از تمام او چیز کی اهم است که مگه نو نسل کی درو مایه نو نسل کی بایه اگر اونا توخ کنه که یار خو جرم اگر مشه دبلی جرم کسته سزا دادن مشه، مثلا کسته عام آدم اگر یک ریزه غلطی هم کسته سپیش مشه اور کسته دبلیزو کسته گاد گرفت قانون مایه و قانون دبلیش بسیار د سختی در عمل درآمد مشه. او لیکن اونایی که طاقتور هستن، اونایی که صاحب اختیار هستن بلیز ناکسته که جرم منن یا د جرایمی که اختیار مشن اول خو ایگنور شده قصدیر کسته یالم که مثلا که دولی سرفیس ماده
دیگه بلیزو کست قانونی گرفت و ترکست نمشه باز مردما کست مگه این چیز را کست استیستی مردما کست قبول منه و او کست استوام کلانترین تریجدی است. تریجدی دزی سنس است که مثلا کست مردما هیر دینوان حقیقت قبول نکی خو قانون کست برای عام آدم است و برای تقدور آدم کست یک قانون کست او تنی است. او چیزی که مثلا کست در ملکایی که مو پیدا شده مثلا کست در پاکستان و ملکی شما تمام شما خبر هستین که مگه یار کست قانون کست صرف برای غریب است دیگه کست لیکن اونایی که هاتش کست گفته در اردو مگه هات از نکست بسیار لمبا است هات از نکست یا دیست از نکست از دیست قانون قدم که دراست رستن دیگه دیست قانون کست دزنا نمیرسه یا مثلا کست اونا قانونی گرفت کست بلی ازنا نمشم زو خاطر من پاکستان کست یک اکسپتیبل چیز است که مثلا کست تمامی هر چقدر که سیاستدان است طاقتور آدم است که اونا مگه یار گنا اگر جرم هم کنه کسته بلیز نه کسته قانون در زو صورت کسته عمل درآمد نموشه اینی مطلب یک او را اکسپت حساب کنو که یک حصه حقیقتی معاشره کسته او کسته قبول کردن دیگه اینال کسته دمنی امریکا و ملک مردم هم گفت که اینا قانون کسته گرفت چی بسیار مضبوط کسته گرفت قانون کسته برو بدر نمشه لیکن اینی چیزا که ما دینال بز مردم کسته اینجم استی کسته او را اکسپت مونه یعنی د دیگه زبان کسته حساب کنو کی ملک کسته حساب کنو کی پسرفت منه تجازی که مطلب پیشرفت کنه پسرفت منه چرا که مردم اگر فهمید که خو مثلا کسته تو از یک لحاظی که طاقتور که شدی از بعد کسته معیارای قانون کسته برای تو تبدیل میشه معیارای اخلاق کسته برای تو تبدیل میشه باز او کسته دیگه خودم خبر هستین که دیگه یک ایدیالی یک چیزی که د پیش مردما که اخلاقی طور پر که نبود اخلاقی گراوت د عنوان مجموع کسته اکسپتیبل میشه دیگه باز مردما کسته مگه وقتی که کلانا کسته اگر تر بد معیار برای اخلاق و برای قانون داره پس مو خو ریزای دیگه مو خو باید کسته قانون میده کنی یا فر مثال کسته بد اخلاقی کسته چیزا کنی نه پس یا خو یک کسته لیکن از این خو مطلب یک عام گپ است اصل او گپی که مثلا ما کسته میخواستم د عنوان نقطه کسته بگم این است که امی قصدیر که ما ویدیو جور کردم تقریبا من تمامیش کسته ما میره گپ گفتم که یار دنیا کسته بسیار یک سخت جگه است یک هارش پلیس است که رو مود انگلیسی میگی بسیار کسته حقیقت دنیا کسته ٹھیک ہے مثلا کست مو بریز خود خو هر رنگ اور مطلب شوگر کوٹینگ کسته کنی کسته لیکن حقیقت دنیا کسته از او چیزایی که مو میخوای او خلاقی معیارایی که مو داره او امیدی که مو داره او دنیایی که مو میخوای منیش مو زندگی کنی یا خانواده تشکیل بدی یا اولادایز مو کسته منیش زندگی کنه این دنیا کسته بسیار هارش ورلد است هارش پلیس است امزو خاطر کسته تو باید انسانار کسته تو خود انسان کسته باید تو طاقتور شونی خود رو مضبوط کنی که تو از خود دفاع بکنی که خود تو میسیوز نشنه یا خود تو بله تو کسته ظلم نشنه و تو خانواده خور کسته یا و مردم خور کسته چیزا کنی امزو خاطر کسته امی پورا ویدیو که مارتو خونی ما که مثلا کسته گبی کاروبار میزنم یا گبی ساینس و تکنولوژی رو میزنم تمام مقصدی از ما تمامی زنایی است و خود یک این تارگت دارن این تارگت چه میسته که قوم مضبوط باشه هر فرد مزی مردم بر کمیونیتیش مضبوط باشه دیگه تا که شما کسته شکاری از مردمایی که د منیزی دنیا که حکمرانای زی دنیا هستن شما کسته کم سی کم از دیست از نکسته از شر از نکسته خودون خور کسته محفوظ کسته بیتنین و دویم گپی است که امور ما دوباره گپ خو ریپیټ که معیار اخلاق برای باقی معاشره های د دنیا هر چقدر که معاشره شما د دنیا میگن بهترین معاشره دنیا کسته شما کسته منیز بگیرین دوهره معیار کسته دوهره اخلاقی معیار دارن برای کمزورا دیگه است برای طاقتورایی است تسمزو خاطر کسته از این کسته مو باید یک سبق از مو است که یار مو اگر برای مردم از خود خو یک معاشره که تصور منی یک ملک که تصور منی ملک از مو کسته باید اخلاق مدار باشه ما نمیگم مذهب مدار باشه ما میگم اخلاق مدار باشه که مثلا کسته مو اخلاقی معیارایی که مثلا تو برای ضعیفای خود داره اخلاقی معیارای کسته برای مضبوطای تام باشه و دوزو صورت میشه که او ملک و مردم کسته قانون مدار باشه
قانون داشته باشه و قانون که ولی سختی عمل شنه و برای که است نشنه که مثلا تو ضعیف هستی، تو کمزور هستی، تو غریب هستی، برای تو یک قانونی معیار باشه دیگه. مثلا اونایی که طاقتور، اونایی که زور داره، اونایی که زر داره، اونایی که مردم داره، اونایی که سیاسی طاقت داره در پس پشت خو بریز نکسته قانون کسته ضعیف باشه، دیست قانونی معیار کسته بریز نکسته دیگه چیز باشه دیگه. یک ایدئال معاشره آزره کسته او میشه که مردمایش کسته تمامیش کسته در مقابل قانون کسته یک برابر باشه. این مثلا کسته یک خواهش است، خواهش یک قوم که وقتی یک قوم که مثلا اینجا علمونه که هر موقع کسته قانون مدار باشه، یک مردم باشه که تمامیش کسته پیش قانون کسته سر شکسته خم باشه، تمامیش کسته قانون از تمام کده کسته زور باشه. یک او ای در معاشره هی کسته ایدئال معاشره از مو کسته مشه. مثلا کسته یک اینی سبق است در نظر از ما که مطلب کسته مو باید دوباره از کسته بگری و طرفش کسته استرگل کن. در نظر از ما که هر معاشره که منیزو کسته مردم قانون رو سیریس میگیره، تمامی کسته درباره قانون کسته برابر است. او کسته منیزو معاشره امن مای، منیزو معاشره کسته خوشحالی هم مای، او معاشره کسته ترقی هم کسته ضرور کسته منیزو کسته مونه. و سیمنه چیز که مثلا پوینت که ما میخوایم بگم کونه گوسته که شما تا همیشه خبر هستین که مگه انسان کسته در پیشی چند چیز کسته بسیار کسته ضعیف است. زن، زر کسته طاقت کسته. نه جناب زنام که زن، زر، زمین کسته ما در گپش میزنی. خود زر و زمین یک است دیگه، اینجا مطلب دولتی حساب میشه دیگه. زن مطلب که وقتی که ما میگم میت نیست که خالی مثلا کس مو یک صنف را کس در گپش میزنی. زن مطلب این سمبولی مطلب جنسی خواهشات است. انسان ها کس در پیش لذات کس لذتا کس بسیار کس ضعیف است. مطلب نفس انسان کس در پیش ازی کس یک گوتر چیز است که اور کس میتونه در قراری نشر تارگت شونه. یک انسان را کس عزیز کمزوریش کس فایده بال شونه. دولت کس گوتر چیزی دیگه است که مثلا کس دور دینوانی زر مگی زمین مگی کس یک او چمک دماغی دولت یک دیگه چیز است که مثلا کس میتونه دماغ انسان را کس ضعیف کنه، مثلا کس منطق انسان را، عقل انسان را کس ضعیف کنه و در پیش ازو کس بیتنه در ترویزو کس تو بازی بخوری، تو خود خور سودا کنی، مردم خود سودا کنی. با یک چیزی دیگه هم که مثلا کس در نظر از ما مطلب طاقتم یک تر چیز است که مثلا گو کس تو رو که یارم اینی کرسی رو تو را فرنم، اینی اختیارات تو را فرنم، اینی چیز تو را فرنم. در اونجا کس مردم کس ضعیف میشه، ارادهش کس کمزور میشه، پست میشه. لیکن از تمام اهم یک چیزی دیگه هم که مطلب من اپستینز فایل که مو یاد گرفتم میتونه او علم است. مردم کس علم را زون نقطه نیاز کس تو غنمونه. لیکن حقیقت است که علم هم یک تر چیز است که بعد وقت مردم کس ضعیف منه. مثلا یک او علومی که مثلا پروتکتید است و انفورمیشنی که پروتکتید است، بس برای زوم کسته باز مردم ها کسته چیزانی یا او ایدیاز کسته. همزو خاطر مو اگر شما دمزی روزا کسته نیچر که مثلا یک جرنالی بسیار مقبول من ساینس کسته بسیار ریسپکتید است دیگه. و نور کسته اگر شما تازه شماریات شرکسته، تازه شماره شرکسته شما گرفته باشین منی زوم کسته اگر بگیریم بخوانین منی زوم مگر که مطلب کانکشن اپستینز کسته قد ساینس دانا کسته بسیار زیاد گهره بوده. مطلب بسیار زیاد گهره کانکشن داشته قد یک گلوگ مختلف ساینس دانا کسته زمانی مختلف میدانی فیلد کسته. و اگر شما کسته اینترویو خود اپستین رم کسته گوش کنین منی زوم کسته یک گپ که میزنم مگر او چیزی که مر زیاد اکسایتد، او چیزی که مطلب بریزم کسته زیاد چیز است، او ایدیاز است، او خیالات است و خیالاتی نو کسته. دیگه نال مثلا کسته بعضی انفورمیشن است که عام است، بعضی انفورمیشن است که پروتکتید است. لیکن بعض اوقات انفورمیشن را که تو جنرالایز من در شکل یک اپینین میری، در شکل یک خیالات میری، یک کسته بسیار زیاد طاقت داره. طاقت از یک کسته بعض اوقات کسته از دولت کده، برای بعض مردم کسته از دولت کده، از زن کده، از زر کده زیاد کسته اترکشن شسته. و زمزو خاطر کسته شما میگنید که مطلب ساینسدانارم کسته یا اونای مردمایی که اهل خیال هستن، اهل فکر هستن کسته، اونارم کسته اپستین کسته گرد خوردد. اینا مثلا کسته اینج شما کسته باید ریورس شر کسته توخ کنه. نه مثلا کسته او اترکشن خیال، اترکشن ایدیا، اترکشن چیز کسته. اونایی که صاحب اهل نظر است، اهل چیز است، اون کسته بسیار بسیار کسته
خاص طور پر آدمایی که مطلب عمرش کلان میشه، آدمایی که سیریس میشه، دنیا رو میفهمه چرا که او کسته نو خیالات کسته، نو ایدیاز، نو چیزا کسته، اینا کسته بعض اوقات اونایی که واقعا کسته صلاحیت چیر دارن، پتانسیل چیر دارن، اونا کسته بنیاد نو علوم رو کسته میلا، بنیاد نو بزنس ها رو گشتمونه، بنیاد نو سیاسی پارتی ها رو، بنیاد نو سیاسی موومنت کسته، بنیاد بعض اوقات مستقبل اقوام رو کسته چینج مونه. بزو خاطر کسته خیالات د گفته انگلیسی کسته سکسی است، اترکتیو است. امزو خاطر بعض اوقات تو بعض اوقات اگر تو صرف د پیش استو کسته دولت است و کسته یک حدود داره برای از خود کسته، بعض اوقات پیش تو که طاقت داره تو کسته از خود تو یک مطابق قانون تو اختیارات داره دیگه، یک طاقت است تو کسته یک حد و حدود داره. لیکن بعض اوقات بعض خیالات کسته طاقت از کسته بسیار بسیار کسته چیز است که مطلب او کسته میتونه بالکل دیسرپتیو باشه، میتونه بالکل د میدان دولت کسته دیسرپتیو کسته، د میدان طاقت کسته دیسرپتیو شنه، د میدان سیاست دیسرپتیو شنه، حتی د میدان خودی ساینس کسته، د میدان خودی علوم کسته بعض وقت میتونه دیسرپتیو شنه. بزمزو خاطر کسته شما اگر منی اپستینز فایلز کسته گشته باشین، شما منگرین مختلف مردم کسته از پشت خیالات میگشته، از پشت ایدیا میگشته، از دیگه پرسان نخو یار اینی تنین ترموش مستن کسته مونجی چیکار میتونه کنی، یا مار یک سیت ایدیاز بیدی که ما مثلا میخوایم اینی کارار کسته بریزو کسته کنم. بزمزو خاطرم کسته ای ساینسدانا کسته یا اونایی که اهل نظر و اهل فکر هستن، اونا کسته مزو خاطر اونا من جزیره خود کسته اینوایت میکرد. این مطلب یک علیده اکسپکت هسته. ایم کسته مثلا کسته انسانا را د پیشی کسته ضعف من. خب ما ایر مطلب چرا نی گبر زدم که مثلا زن زمیر زن زر کسته طاقت کسته و علم کسته، از خاطر زی که مثلا کسته وقتی که مو برای خود یک تعلیمی نظام کسته که دربارش سوچنی یا درباره تعلیم از خود کسته یا حتی که تو درباره تعلیمی شخص ذات از خود توغنی، یا مثلا تو درباره اولتا کسته که شما توغمنین لازمی است که اگر شما منی زو کسته بچای خور کسته دنیا که مترسته نه، دنیا کسته شما متر کسته باید کسته رو نشان بدین حقیقت دنیا متر که هسته امتن شو بدین. مثلا اگر تو بگیار ما دنیا شوگر کوتیت منم دیگه مثلا کسته ما حقیقتا کسته پودامون بلکه متر که خواهشات از ما تاریخ را از اون نگاه توغمنم امتر که ما هم میخوایم خواهشات از مسته، یا ما ساینس را کسته از اون نقطه نگاه توغمنم، یا سیاست از اون نقطه، یا اقتصاد را کسته ما از توغمنم. مثلا کسته ما از خود یک عقاید دروم، یا ما مثلا از خود یک ورلد ویو دروم، از خود یک ایدیال یگو چیزا کسته دروم، ما کسته دنیا را کسته مطابق از او کسته چیزا منم. بس اگر شما ایتر تعلیم را زیاده کسته اولتا تربیت دادین، ایتر تعلیم دادین، استودنت های خوری تر دادن، یا منی معاشره خوی چیزا را کسته وردین و اون مردمایی که دنیا را حقیقت چمو ترسته که او تر گفت که اونا برای شما تلخ لگید و اونا کسته برای شما کسته ناقابل برداشت شد، او کسته چیکار میشه که اولادایشون کسته چیکار میشه که بسیار د قراری کسته میتونه بازی بخوره. چی تیم بازی بخوره؟ مثلا کسته تو یک بریزو یک ورلد ویو جوړ کړي، خو یک نظریه جوړ کړي، یک عقیده جوړ کړي، مطابق از تربیت دادی، خو اولادایت کسته بسیار مؤدب است، بسیار اخلاق مدار است، بسیار مذهبی است، بسیار انسان است، بسیار چیز است، لیکن یک دفعه اسکول موره، فرمسال کالج موره، یونیورسیتی موره، از طور اینترنت، از طور کتاب، از طور گفتگو قدیگه مردم نو خیالات مایه، نو نظریات مایه و مفهم خو یاره تاریخی تر نبوده که ما سوچ میکردم، خود دین از مو کست این چیزا نبوده که مثلا موش کدی، یا فرمسال سیاسی حالاتی تر نبوده که مثلا کست مور گفته شده، یا فرمسال کست که وقت که این چیزا که توغ من کیار مثلا کست این خیالات نظریات و ورلد ویو که ما درون منیزی کست ازارا دنه کست سوراخ داره، ای کست ازارا دنه ایوب کست ده منیزی داره، بزو کست استیستی امو ذهنی برای خود یک چیزا که جور کده بود، برای خود حساب کنو که ما بگم رنگه قصر ورکست توکن، یک بیلدینگ وری توکنو، یک ورلد ویو که برای خود جور کده او کست تخریب میشه، او که تخریب شد بس دیگه کست د قراری کست منی زین از نا کست خانه میتنه، زین از نا کست اقوا میتنه دیگه. ای کست بسیار بسیار اهم نقطه است که مو کست حقیقت دنیا امو ترکی است، حقیقت تاریخ امو ترکی هسته، امو ترک است استودنت های بچه کسته یاد بدید تا که اونا کسته مطابق کریتیکل تینکینگ از خود کسته با نه
بزودتر که اگر تو یک اخلاقی که در بنیاد چی بله حقیقت باشه، بله حقایق باشه، بله فکرز کسته که باشه، بله کریتیکل تینکینگ که باشه، او اخلاقی معیارات کسته بدلی شدوش کسته سخت میشه. او مردمایی که از والا اخلاق مدار جور میشه اونا کسته واقعا ویلیبل انسان است برای خود خو، برای معاشره خو، برای چیزی کسته و اونا میتونه معاشره های تخلیق کنه که منی ازو کسته واقعا انسانی زندگی کدو کسته، انسانی زیستن کسته پاسیبل کسته مشوت اور آدم صلاحیت داره که دنیا جور کنه که مطلب و دنیا کسته مثلا کسته برای اولادای ریزه محفوظ باشه، برای خاتون محفوظ باشه، برای نوجوانان محفوظ باشه، یک دنیای اخلاق مدار کسته میتنه. و دیگه کسته منی ماهر معاشره کسته شما خبر استن که طبقات محروم هستن، یک مردم است که مردم کسته که محروم هستن دیگه پاتوی ندارن منی زندگی کسته که اونا پیش بره پیشرفت کنه یا چیزا کنه یا فر مثال پیشرفت از نه د زور رفتار نیسته و این طبقات محروم کسته ولنریبل هسته و طبقات است که د قراری کسته اگر مثلا کسته کام چه دماغ دولت اونار نشوده ده شد کام کسته فر مثال کسته مطلب کسته دهلیزای طاقت در کسته اونار کم نشان داده شد یا فر مثال اونار یک لالچی شهرت داده شد یا فر مثال یک پاتوین شد خو یار تو اینی رار اگر تو بوری تو میتونی د شهرت برسی، تو اینی رار اگر بور تو دولت مرسی، اینی رار اگر تو بوری تو کسته صاحب اختیار مشی یا اینی رار اگر تو بوری کسته تو بریست تو کسته دروازه کسته بریست واز میشه اونا کسته لالچ گرفتار میشه، اونا کسته میتونه اونا اکسپلویت شنمو ترکیو دخترویی که اکسپلویت د منی جزرای چیزا کسته بریزو کسته دیگه امزو خاطر او یک طبقه محروم معاشره کسته بسیار بسیار کسته در نظر از ما کسته در قراری کسته اکسپلویت ده میتونه تر که منی معاشره خود از رمیال شما کسته درو منگرین مثلا مردم کسته رجحان چی طرف قمار میشه یا فر مثال مردم طرفی نشه میشه یا فر مثال مرد خاتونو کسته روخ چی طرفی بدکاری که میشه نس خاطر زیست که اونا رو اکسپلویت دن دیگه مثلا کسته مطلب ایده نیست که تو بگیار صرف منی مغرب کسته یک دخترو بدن کی ولنریبل بدن از کمزور خاندانه آمدن اونا رو کسته کی سوپر الټرا ریچ کسته اونایی که مردمایی که کافی زیاد پیسه داره اونا که کټه کټه منشنای خن شد کټه کټه خانی خن شدن یا جزیره خور نشودن یا کلان کلان رنج خور کسته نشان دادن دیگه اونا که پیسه و طاقت نشودن کنکشن خن شدن گفتن خو مو برش مو انت کار میتن انت پیسه انتر اونا که لالچ از نار که میگن اونا بیچارگو کسته وش خو گم نه دیگه مگه خو خیر دیگه بزنا خودون خور کسته د قراری سودا میشه دیگه امزو خاطر او حصے معاشره کسته نه صرف تعلیم کسته و ای که مطلب محروم طبقات معاشره را خیالشتوشی صحیح مطلب کسته تربیت کدوشی هم نه که مثلا کسته اونا د یک چمک دماغ دولت کسته یا فر مثال د چمک دماغ طاقت کسته اینی چیزا کسته خود خوربازی نخره در نظر از ما کسته این چیزا کسته بنیادی تمام از این چیزا کسته تعلیم است. اگر فر مثال صحیح تعلیم کسته ددش نه صحیح شعور کسته من معاشره ددش نه صرف کسته مو معاشره کسته اونا خودون چه طبقات محروم خور کسته پروتکت منه کوشش نه بریز نه کسته پاتوی واس کنه نه بریز نه کسته چیزا کنه و کوشش نمونه مردمای کو تر استایل زندگی کنه یا تو کارا کنه کی بریزو محروم طبقات کسته محروم احساس محرومیت از نر کسته زیاد کنه هم تر کی منی معاشره ازره کسته زیاد ډسکشن کسته د بریزو مشنه نال شو خود چم خبر نظر سیای کی مطلب مهنگا ارسیانه یا شو افای فالتوی یا مطلب فالتو فانکشنایی که مردم کسته مونه یا فر مثال فالتو چیزایی که مردم ده بندیش مونه خود تمامی همزی ڈسکشنها کسته مقصد جمعی یکی گبستنه که یار مثلا سید تو کی دره ठीक असतं लेकिन अगर तू कलो शो ऑफ कधी कलो मतलब غیر چیزا कधी خو یار اینی آدم که محروم است و احساس محرومیت زو کس زیاد میشه دو اگر تو نه یار مازی محرومیت کس برو بدر نمشو مگر گوټی ما گو کس شیر گو چمک چلو نشودت دگر پاتوی نشودت کی یک درا نشودت کی یار گفت اینی رار اگر تو بوری تو د دولت مرسی تو د شهرت مرسی تو د طاقت مرسی بس مردما اقدامار کس بال منه دیگه بزونزو خاطر کسته خب دوستا کسته ما دیگه زیاد شم تایم شمور نمیگیرم شاید شما قد ازی کسته باز گبایز ما اگری کنین شاید قد بازی گبایز ما کسته دیسگری کنین ما خوشحال بشم اپینین شما خبر بشنوم اگری شرم دیسگری شرم کسته و
اگه اوپینیانی چیزی از خدا نخواهد کستم. خب دوستا کست ما شاید نتونم که ریگولرلی برای شما کست وایس ریکارد کنم و اوپینین خور برای هر موضوع کست چه کنم، لیکن هر تیم که ما گو بریک ملاو شد گو موقع ملاو شد ما ضرور اوپینین خور کست شیر منم کست. اگر شما گو سوال دارین یا گو تنقید دارین یا گو اوپینین دارین کست دزمه بیرسین ما کست خوشحال میشم. یک جهان تشکر.